با این دستور بروکلی میتونه تبدیل به یکی از خوشمزه ترین پیش‌غذاها و یا ساید دیش ها بشه. با سیر، سس و لیمو درست میکنیم. مقدار کامل مواد اولیه در قسمت توضیحات ویدیو زیر این ویدیو نوشته شده. ابتدا لیموها رو به 2 قسمت ببرید. میتونید از لیموهای زرد هم استفاده بکنید که خوشمزه تر خواهد بود. داخل ظرفی که بتونید داخل فر بذارید، ظرف پیرکس، مقداری روغن بریزید و ته ظرف رو چرب بکنید. سپس لیموها رو به صورت برعکس داخل ظرف بچینید. پشت و روی لیموها رو به روغن بمالید تا کاملا چرب بشن و ظرف رو کنار بذارید. به شکلی که میبینید ته سیر رو برش بدید. سیر رو وسط یه ظرف عرق بذارید، مقداری روغن بریزید روی سیر و چربش بکنید و ظرف عرق رو دور سیر بپیچید و داخل سینی فر بذارید. سینی فر رو هم لطفاً کفش رو کاملا چرب بکنید. سپس ظرف لیموها رو به همراه سینی فر که سیرها داخلش قرار دارن با هم داخل فر بذارید. فری که از قبل 215 درجه سانتیگراد گرم شده. این 2 ظرف رو برای مدت 40 دقیقه میذاریم تا کاملا نرم و گریر بشن. فقط 20 دقیقه که از پختشون گذشت، سینی فری که سیرها داخلش هستن رو در میاریم تا بروکلیا رو هم داخل سینی بریزیم و 20 دقیقه دوم رو با بروکلیا پخته بشن که من الان نشونتون میدم. شما میتونید از هر نوع بروکلی برای این دستور استفاده بکنید. بعد از شستشوی بروکلیا رو داخل سینی بریزید. مقداری روغن بریزید رو بروکلیا، مقداری فلفل سیاه و نمک. سپس کاملا بروکلیا رو به هم بمالید تا کاملا به تمام مواد آغشته بشن. بعد از 20 دقیقه که سیرا توی فر گریل شدن، سیرا رو از داخل فر در بیارید با سینی. دقت کنید که سینی در این مرحله بسیار داغ هستش. بروکلیا رو روی سینی داغ بچینید و سپس سینی فر رو به داخل فر دوباره منتقل کنید و اجازه بدید 20 دقیقه دوم 40 دقیقه رو که گفته بودیم رو سیرها با بروکلیا در فر پخته بشن. بعد از مدت اینکه 40 دقیقه سیرها و لیموها کامل شد، سینی سیر و بروکلی رو به همراه ظرف لیموها از فر خارج بکنید. داخل یک کاسه نسبتاً بزرگ سیرها رو از ظرف ورقشون خارج بکنید. سیرها کاملا پخته شده و نرم هستن و به راحتی از پوست جدا میشن. سیرها را از پوست جدا بکنید. سپس با یه چنگال به راحتی سیرها رو له بکنید. سپس لیموهایی رو که کاملا کاراملی و نرم شدن رو با استفاده از یه قاشق آب و تمام داخل لیموها رو داخل سیرها خالی بکنید. اگر سس کاراملی رم که ته ظرف لیموها مونده رو دوست دارید میتونید به این مواد اضافه بکنید. مقداری نمک به مواد اضافه بکنید، مقداری فلفل سیاه، مقداری جعفری تازه و مواد رو با هم مخلوط بکنید. همچنین مقداری روغن زیتون اضافه بکنید، مواد رو با هم مخلوط بکنید. در این مرحله مقداری عسل اضافه میکنیم و مواد رو مخلوط میکنیم. این سس چون مقدارش خیلی زیاده من نصفش رو برمیدارم و در کناری میذارم و مابقی این سس برای مقدار بروکلی گفته شده کافی هستش. بروکلی ها رو داخل کاسه بریزید، کاملا به سس لیمو و سیر آغشته بکنید و بروکلی ها آماده سرو هستند. بسیار خوشمزه و در عین حال سالم هستند و در کنار هر غذایی میتونید سرو بکنید.